یک مسئله هست که یک بررسی خیلی دقیقی ما داریم در ذهنمون، در کاربرد ذهنی، که تشخیص میده یه سری مسائل رو. دوباره اینه که ما سمت مثبت میریم یا سمت منفی میریم. مثلا فرض کنید یه دزدی الان یه کیف یک کسی رو دزدیده، در چیز کاملا خوشحال و انرژی و شارژ و مسائلی از این قبیل، و کسی که کیفش رو دزدیدن در موزه دشارژ و امشب میفته بستر بیماری، ممکنه تعم برسه خونه تب کنه. حالا این مکانیزم تب و نمیدونم این صحبت ها، با دشارژ شدن سیستم دفاعی بدن به پایین ترین سطح خودش میرسه. یعنی حالا علت هایی که برای مثلا اینه که فرضاً ما یک کیلو میوه خریدیم یا یه اتکلون خریدیم یا یه ماشین خریدیم، بعد همون مسئله این که این قلابی و اینا پیش میاد و بعد یه دفعه ما میفتیم تب میکنیم. تب چه ربطی به این ماجرا داشت؟ در واقع اونجا سیستم دفاعی ما به پایین سرین سطح خودش میاد و خب معمولاً میکروارگانیزمایی با ما هستن از این فرصت استفاده میکنن، میپرن وسط و یه دفعه اون بیماری حادث میشه، چیز میشه. حالا این دوز الان توی شارژ کامل و توی به اصطلاح بهترین موقعیت قرار داره. امتیازم همون بحث ظالم سالم رو داره اینجا میگیره، چون فاز منفی نیومده، بیماری هم براش حادث نمیشه، در حالی که اونی که کیفشو دزدیدن امشب مریض میشه. حالا بستگی داره بعد به فرد اینا، درست شد. اما به طور کلی در روند قانونهای دیگه این گیر میفته، در مسائل دیگه است که این گیر میفته. ذهن داره مسائلی رو طراحی میکنه که منفی است، اونها خودش جاذب موجودات غیر ارگانیکه، جاذب یه سری مسائل دیگه است، و در طولانی مدت این آدم شما میاد ببینید که استراب کامل داره، اصلا آرامش نداره. یعنی نمیشه مثلا فرض کنید یه دوز همش تو ظاهرا شارژ بوده اما آرامش نداره، مضطربه، ناراحته، و این استراب ناراحتی از جای دیگه بهش براش صادر شده. همین استراب ناراحتی اپا میندازش به یه شکل دیگه در یه جای دیگه، و قانون عمل و عکس العمل یه جور دیگه گریبانشو میگیره. مسائل دیگه ای از یه جای دیگه بهش فشار میاره که به نام مثلا الان ممکنه شما بگین عذاب وجدان چی، یعنی از جاهای مختلفی اینها وارد عمل میشه که در نهایت قصه در نمیره و توسط بخش های دیگه ای گیر میفته، و اون بحث استراب و ناامنی که خواهد داشت درونی اون براش حتما اتفاق میفته. از در اون لحظه که از طرف شبکه منفی انرژی مثبت گرفته، در واقع بخش مثبتش باز میشه، قطع اتصال هم با شبکه منفی صورت، این بخش درست، این بخش جواب میده، این بخش توجه میکنید، این بخش پاسخشو فرد گرفته. ببینید اینا، این دریچه در واقع اینطوریه، الان مال ما اینطوریه، حالا بعضی ها سرعت بیشتر بعضی ها سرعت کمتر، این بخش داره مرتب ما یا اینجا یا اونجا داریم چیکار میکنیم؟ جذب و دفع تششعات منفی هست. این بخش الان درست عمل میکنه، یعنی کسی که الان دزدی کرده کاملا در فاز مثبت و الان خوبه، اما بخش های دیگری او رو گیر میندازن. راست، یعنی ما این مسئله است که شبکه مثبت دیدن با مثبت عمل کردن دو مقوله جدا، دو تا مقوله جداست. عمل منفی میکنیم شاد، بله، اصلا یه ظالم شاده، اصلا یه ظالم الان ظلم کرده کله 10 نفر رو زده الان شاده، خوشحاله، در اوج خوشحالیشه، شارژه. اما اون جاهای دیگه گیره، و در شما میبینید یه هفته دیگه میبینید مضطرب، ناراحته،
داره هرس میخوره، داره چیز میخوره، یه جاهای دیگه گیر میفته، گیره.